درباره نیروی اراده میخوایم یه خورده صحبت کنیم. چی خوندیم تا حالا درباره اینکه مثلا اراده ما محدوده، ما یه مقدار محدودی نیروی اراده داریم و هر وقت با اراده کاری رو میکنیم یا یه کاری رو با اراده نمیکنیم، در واقع داریم از این چیز محدودی که داریم استفاده میکنیم و این میتونه تموم بشه. این یه چیزیه که توی کتابای روانشناسی زیادی اینطوری صحبت میشه و توی این پیجای روانشناسی اینستاگرام و روانشناسی زرد و اینا هم، غیر زرد هم این حرفو زده میشه ولی دیگه تو زردا خیلی زیاده که نیروی اراده ما مثل یه سیبه، مثل سوخت ماشینه. اصلا بذار اینطوری بگم، مثل سوخت ماشینه که تا یه جایی که باش میری تموم میشه و باید شارژش کنی، باید دوباره بنزین بزنی و بنزینش هم گلوکوزه. یه تئوری خیلی خیلی قوی سالیان سال بود که نه تنها این محدوده بلکه وقتی تموم میشه با چی باید پرش کنی؟ با گلوکوز باید پرش کنی. این ایده رو ما الان میدونیم درست نیست، ولی این تئوری مسلط بود سالیان خیلی زیادی، بر اساسش خیلی چیز دستورالعمل و کتاب و اینا تولید شده هست و آدما هنوز دارن این رو توصیه میکنن به هم دیگه. نشونه یک بدفهمی هم هست، هم اشتباه توی آزمایش‌ها بوده، هم نشونه بدفهمی هست و همین که این بدفهمی یه خورده خطرناکه، یعنی ما رو منحرف میکنه. اگه بخوایم مسئله مثلا حواس جمع کار کردن رو در خودمون حل کنیم، یه دردی داشته باشیم بخوایم درستش کنیم، کار عمیق نمیتونم بکنم، حواسم پرت میشه، اینا این ممکنه ما رو بفرسته جای غلطی. برای همین به نظرم مهمه که چند دقیقه وقت بذاریم، هم بفهمیم این تئوری از کجا اومده بود، این تئوری مسلطی که الان میدونیم اشتباهه، چرا اشتباهه و خطرات اشتباه فهمیدنش چیه و حالا توضیحات جایگزین براش چیه، اینکه سیستم اراده ما چطوری کار میکنه. این تئوری محدود بودن نیروی اراده و گلوکوز مصرف کردن برای تقویت کردنشو این آقای روی بامایستر مطرح کرد در دهه 90، آدم شناخته شده‌ای هم هست. تئوریش حرف بیراهی هم به نظر نمیاد دیگه. اصل حرفش این بود که ما وقتی از قدرت اراده استفاده میکنیم داریم از یه منبع محدودی استفاده میکنیم. سوخته که تموم بشه ما دچار فرسودگی اراده میشیم، ایگو دیپلیشن میگیریم. بعد برای اینکه بخوایم تقویتش کنیم باید دوباره بهش سوخت برسونیم، سوختش هم گلوکوزه. یه سری آزمایش هم کرده بود به این نتیجه رسیده بود. تصویری که به ما میده، گفتم سیب به این خاطره، تصویری که به ما میده از نیروی اراده مثل اینه که شما صبح که بیدار میشی نیروی ارادت یه سیب گنده است، اینو از توی یخچال برش میداری، کلا چند تا گاز میشه به یه سیب زد دیگه. شما تصمیم میگیری مثلا صبح داری فکر میکنی که برم سر کار یا بخوابم، میخوره حال ندارم مثلا مرخصی بگیرم. اگه یه گاز به سیبت بزنی، یه مقدار اراده مصرف کنی، میری سر کار. ولی یه گاز زدی، میرسی سر کار، یه خورده کار میکنی، اینو حوصله کار کردن نداری، ولی میگی بذار با این حال کسالتی که دارم مبارزه میکنم، واقعا کار میکنم، یه گاز دیگه به سیبت میزنی. نهار میخوری، بعد نهار میای میخوای چای بخوری، همکارت بیاد مثلا یه کیک میاره، بخورم نخورم، یه گاز دیگه به سیب اراده میزنی، یه مقدار دیگه از اراده محدودت مصرف میکنی، کیکرم نمیخوری، دیگه یه گاز بیشتر از سیب نمونده. بعد از ظهر میشه، رفیقت زنگ میزنه که بعد از ظهر بیا بریم فلان جا، شما مثلا باید بری بچه رو مدرسه برداری اینا، یه گاز دیگه از سیبت میزنی، میگی نه نوبت منه برم بچه رو بردارم، نمیتونم بیام، این ارادت هم مصرف میکنی، میری. ولی دیگه وقتی میرسی خونه چیزی از اراده شما باقی نمونده، دچار فرسودگی اراده شدی. میرسی خونه، میافتی رو مبل، دستور کارت میشه لش و موبایل و تلویزیون و دیگه اراده‌ای برات نمونده که بخوای باهاش تصمیم دیگری بگیری. اینو چطوری فهمیده بودن؟ با یه آزمایشی به نام آزمایش تروب و بیسکویت. جلوی آدم‌ها یه بشقاب تروب گذاشته بودن جلوشون، یه بشقاب بیسکویت گرم مثلا خیلی خوشمزه گذاشته بودن جلوشون. بعد میگفتن فقط از یکی از اینا میتونید بخورید. بعد اینا یه مدتی که با این بشقابا بودن و اینا بهشون یه مسئله میدادن. مسئله‌ای که راه حلی هم نداشت. تلاش کنین مسئله رو حل کنین. ببینن کی بیشتر اراده داره برای حل کردن مسئله، کی بیشتر وقت میذاره. بعد نتیجه که گرفتن این بود که اونایی که بیسکویت خوردن اراده کمتری رو مصرف کردن، چون تصمیم سخته رو نگرفتن دیگه، نرفتن تروب بخورن، ارادهشون رو مصرف نکردن. برای همین اراده بیشتری براشون مونده که کشتی بگیرن با یه مسئله سخت غیر قابل حلی، وقت بیشتری گذروندن با مسئله. اونایی که به جاش تروب خوردن ارادهشون مقدار خیلی زیادیشو مصرف کردن، مسئله رو یه خورده سر کله زدن، ول کردن رفته. نکته دیگه هم که از این نتیجه گرفتن، چون آزمایش رو بعدن هی تکرار کردن، گروه‌های داوطلبی مختلف بزرگتر فلان، این بود که اون گروهی که کوکی خوردن نه تنها ارادهشون رو مصرف نکردن، بلکه با خوردن گلوکوز
نیروی ارادهشون رو تقویت کردن، یعنی سوختگیری کردن. یه ماشینیه که داره میره، اونایی که تراب خوردن هی از بنزینشون مصرف کردن، تموم شده، به مسئله که رسیدن دیگه بنزینی نداشتن. اینایی که کوکی خوردن، بیسکویت خوردن، نه تنها بنزین مصرف نکردن چون اراده مصرف نکردن، بلکه گلوکوز خوردن، هی بنزین زدن تو راه. بر همین وقتی رسیدن به مسئله خیلی اراده داشتن، خیلی بنزین داشتن که بخوام با مسئله سر و کله بزنن. این جواب خیلی سوالا رو میداد. چرا تنبلی میکنم؟ چرا به هدفم نمیرسم؟ چرا انگیزم شل میشه؟ بر اساس این تئوری آقای باماشتر یک کتاب پرفروشی نوشت، نیروی اراده. بعد نویسنده های دیگه کتاب نوشتن، خیلی کتاب درباره قدرت اراده و نیروی اراده و رژیم غذایی مناسب برای تقویت اراده و اینا خیلی نوشته شد و نوشته میشه و بازاری درست کرد خلاصه. و روز به روزم پرمخاطب تر شد تا سال 2010. تا 2010 در واقع این کم و بیش اصلا پذیرفته شده بود بین روانشناسا. بعد ولی کم کم معلوم شد تو این آزمایش اشتباهاتی بوده. داده ها رو جمع کردن، نگاه کردن، دیدن که این داده ها با سوگیری انتخاب شدن. تکرار که میکنی آزمایشو، به همون داده هم که نگاه میکنی نتیجه اون نیست. تکرار که میکنی آزمایشو اصلا نتیجه اون نیست و یه خورده این شل شد. پایه های این تئوری شل شد. بعد اصلا دیدن این قصه فرسودگی اراده به نظر میرسه وجود نداره. احتمال وجود نداشتنش 4 برابر احتمال وجود داشتنش. بعد این قصه قند به عنوان منبع نیروی اراده این هم هوا شد، چون آزمایش کردن دیدن که خیلی فرق نمیکنه شما مثلا داری محاسبات دیفرانسیل حل میکنی یا اینکه رو مبل افتادی مثلا داری ملق زدن گربه رو تو اینستاگرام نگاه میکنی. قندی که خونت داره میگیره، مصرف قندت عوض نمیشه. واسه مغز فرقی نداره شما چی کار داری میکنی. عضله نیست که انرژی اضافه تری مصرف کنه وقتی داری کار سخت میکنی. بعد اشکالات دیگه پیش اومد، هم اشکالات تو تفسیر اون آزمایش، اصلا طراحی اون آزمایش. بیسکویت تو تروب گفتن خب بعضی اصلا ممکنه تروب دوست داشته باشن، بیسکویت دوست نداشته باشن. و اشکالات دیگه این که دیدن اثر دارونما اینجا وجود داره، یعنی اینکه آدما اگه بدونن که تئوری فرسودگی اراده هست و بهش اعتقاد داشته باشن، این باعث میشه که ارادهشون مثلا ضعیف میشه و اینها. و حالا اشکالات دیگری، کاری به این قصه هاش نداریم. نکته این بود که این تئوری هوا شد. دنیای تحقیقات علمی و مخصوصا روزنامه‌نگاری علمی پر از اینجور اشتباهات که توش یا نتیجه گیری درست انجام نشده، یا درست گزارش نمیشه خیلی وقتا، یا گزارش میشه ولی ما که میخونیمشون عادت به خوندن این گزارش‌ها درست نداریم، کلمه ها رو درست نمیفهمیم و تفسیر نمیکنیم. یه چیز دیگه فکر میکنیم علم ثابت کرده که فلان فلان، در حالی که مثلا یه تئوری مطرح شده. خلاصه ولی از این داستانا زیاده. از جمله مشکلاتی هم که هست اینه که یک نظریه‌ای داره محققی و میره دیتا رو، اطلاعات رو برای اثبات اون نظریه انتخاب میکنه و از عددا اونی رو که میخواد در میاره. این یه بحرانیه. منتها یه جاهایی اثرات این کارا خطرناکتر میشن. آقای نیر ایال توی کتاب ذهن حواس جمع که ما این قصه رو از اون کتاب اونجا خوندیم و یاد گرفتیم، توی کتاب ذهن حواس جمع توضیح میده که وقتی ما یه همچین تئوری داشته باشیم، هر جا بی انگیزه بشیم، هر جا نتونیم به هدفمون برسیم، با این تئوری وضعمون رو توجیه میکنیم. اصلا ممکنه منصرف بشیم، از مسیر منصرف بشیم. فکر میکنیم ما اراده امروزمون رو مصرف کردیم، الان دیگه انرژی کافی نداریم وقت بذاریم تلاش کنیم. این یکی خطرناکه. یعنی باور داشتن به این شما رو باز میداره از کار کردن اگه فکر کنی یک همچین محدودیتی وجود داره. پیشنهادش چیه؟ پیشنهادش میگه که اینه که ما بپذیریم که شکننده هستیم و بپذیریم که نیروی اراده هم شبیه احساسات کار میکنه، مثل لذت، مثل احساس خشم. احساسات تموم نمیشن هیچ وقت. یه سیبی نیست که تموم میشه، کم میشه، زیاد میشه و شما میتونی روش کنترل داشته باشی. رو اراده هم میگه میتونیم کنترل داشته باشیم. باید بپذیریم که این تحت تأثیر عوامل بیرونی یا عوامل درونی بالا میره یا پایین میاد. اما اینطوری نیست که مثلا شما بخوای درستش کنی گلوکوز باید بگیری یا اگه مصرفش کنی تموم بشه. بالا پایین رفتنش دلیل دیگه داره. مثلا مثالی که خودش میزنه، میگه من وقتی میخوام بشینم مثلا یه کتابی بنویسم، میخوام بشینم یه کار عمیقی بکنم 4 ساعت 5 ساعت 6 ساعت، بعد میبینم که هی وود دارم که مثلا برم توییتر باز کنم، هی میرم تلگرام، هی میرم این ور اون ور میکنم، حواس خودم رو پرت میکنم، نمیرم تو اون کار. یعنی چی؟ یعنی یه محرک‌های بیرونی یا محرک‌های درونی دارن جلوی منو میگیرن که کار کنم. مسئله گلوکوز نیست،
مسئله داره از یه درد دیگری میاد، از یه جای دیگری داره میاد. همونطوری که وقتی مثلا عصبانی هستی، وقتی پرخاشگر میشی، میری دنبال دلیلش میگردی، اینجا هم باید بری دنبال دلیل اون بگردی. شما ممکنه بتونی فشار بیاری، بری حالا 1 ساعت کار کنی، نیم ساعت کار کنی، 2 ساعت کار کنی، ولی این مسیری نیست که شما در زندگی بتونی انتخاب کنی و ازش جواب بگیری. فصل 8 کتاب ذهن حواس جمع خیلی مفصل درباره این تئوری آقای بامایستر و دلایل درست نبودنش صحبت میکنه. پیشنهاد میکنم واقعا این فصل رو بخونید. جدا از همه این حرفا یه چیز دیگه توی تئوری بامایستر هست و خب تئوری هم هست که میگم سالیان سال تئوری پذیرفته‌ای بوده. یه چیزی هم توش هست که اینو همه گیرش کرده و محبوبش کرده. اونم اینه که ما واقعا وقتی داریم تلاش میکنیم برای یه کاری، یه جای انگیزمون ممکنه کم بشه، توانمون رو از دست بدیم. یه کاری رو میدونیم باید بکنیم ولی دیگه انگار توانش رو نداریم و اینو به نظر میرسه آدمای زیادی دارن تجربه میکنن، ضعیفتر، یکی قویتر، یکی زودتر، یکی دیرتر، ولی آدما دارن اینو تجربه میکنن و دنبال جوابشن و همین نیاز جمعی باعث شد که اون ایده‌ای که بامایستر مطرح کرد خیلی به هواخواه پیدا کنه و آدما از همون شروع کنن راهنمایی گرفتن. الان میدونیم اون جواب درستی نیست. توضیحاتی که نیر ایال میده به نظر من کمک میکنه برای اینکه به جواب درست برسیم یا حداقل به یه راه حلایی برای خودمون برسیم. مهم برای من این بود که این تصور اشتباه که نیروی اراده یه سیب محدوده، بستگی داره چند تا گاز زده باشی که ببینید چقدر دیگه ازش برای در طول روزت داری، این درست نیست. همچین قصه‌ای وجود نداره و نیروی اراده محدود نیست و چیزی به اسم خستگی، فرسودگی اراده ما نداریم. مفصل‌تر اینو واقعا پیشنهاد میکنم اگه موضوع براتون جذاب و جالبه توی کتاب Indistractable ذهن حواس جمع از نیر ایال بخونید. من علی بندری، این کانال یوتیوب بی پلاس.